سال 2024 داره تموم میشه. تحت از قشنگ‌ترین فیلم و سریالایی که امسال اومدن از آخر به اول اینها بودن: شماره 10 فیلم دوست با بازی براد پیت و جورج کلونی. شماره 9 سریال امیلی این پاریس که یه سریال درامه و فصل 4ش امسال اومد. شماره 8 سریال های پتانسیال که همین اواخر اومد. شماره 7 مینی سریال گود گرلز گاید تو مردر، یه مینی سریال جنایی بود که شبکه BBC ساخته بودش. شماره 6 مینی سریال The Perfect Couple با بازی متفاوت نیکول کیدمن. شماره 5 سریال ایرانی بازنده که فوق‌العاده قشنگ بود و اگر ندیدین حتما ببینیدش. شماره 4 سریال بیوتی این بلک که همین اواخر اومد ولی نظرها رو خیلی خوب به خودش جلب کرد. شماره 3 مینی سریال دیسکلیمر با بازی کیت بلانشت، یه مینی سریال جنایی و روانشناسی خیلی قشنگ. شماره 2 فیلم اکشن بی‌نظیر The Beekeeper با بازی فوق‌العاده قشنگ جیسون استتهم. و شماره 1 فیلم It Ends With Us، یه درام عاشقانه خیلی قشنگ. اگه فیلم و سریالی هست که جاش توی این لیست 10 تایی خالیه توی کامنت برام بنویس.